آیا حکومت ایران از بازگشت ترامپ به کاخ سفید هراس دارد؟ حکومت ایران به نظر می رسد که تمایل دارد کامالا هریس در انتخابات آمریکا پیروز شود، چرا که باور دارد او به سیاست‌های جو بایدن ادامه خواهد داد. سیاست‌هایی که از نظر تهران گرایش بیشتری به سمت مماشات با این نظام دارد. اما چرا ایران اینقدر نگران بازگشت احتمالی دونالد ترامپ به قدرت است؟ چرا ایران از بازگشت ترامپ نگران است؟ مقامات جمهوری اسلامی نه تنها مخالف ترامپ هستند، بلکه از تأثیرات سیاست‌های او بر این نظام به طور جدی نگرانند. برخی از دلایل این نگرانی عبارتند از: در سال 2016، ترامپ پس از به دست گرفتن قدرت از توافق هسته‌ای برجام خارج شد و سیاست فشار هداکسری را علیه جمهوری اسلامی اعمال کرد. این سیاست صادرات نفت ایران را از حدود 2,800,000 بشکه در روز به کمتر از 200,000 بشکه رساند و فشار اقتصادی زیادی را بر این کشور وارد کرد. در کنار این، ترامپ دستور ترور قاسم سلیمانی، فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران را صادر کرد. این اقدام که شوک بزرگی برای جمهوری اسلامی بود، در حالی صورت گرفت که حتی باراک اوباما، رئیس جمهور پیشین آمریکا، در زمان حضور سلیمانی در تیررس نیروهای آمریکایی به دلایل مختلف چنین دستوری نداده بود. هشت نگرانی‌های منطقه‌ای و توافق ابراهیم از سوی دیگر، ترامپ با پیشبرد توافق ابراهیم و عادی سازی روابط اسرائیل با برخی کشورهای عربی مانند امارات متحده عربی و بحرین، ایران را در منطقه بیشتر منزوی کرد. این توافق به اسرائیل اجازه داد تا حضور امنیتی خود را در منطقه خلیج فارس تقویت کند و تهدیدات ایران علیه کشورهای عربی نیز باعث شد تا این کشورها به اسرائیل نزدیکتر شوند. تهران از این تحولات منطقه‌ای ناراضی بود و به همین دلیل برای جلوگیری از رند عادی سازی روابط کشورهای عربی با اسرائیل به حمایت از حماس در حمله به اسرائیل متوسل شد. دلیل حمایت ایران از پیروزی هریس جمهوری اسلامی تمایل دارد کامالا هریس پیروز انتخابات آمریکا شود، زیرا او در 4 سال گذشته به عنوان معاون بایدن همراه او در سیاست‌های نرمتر در قبال ایران بوده است. بایدن با کنار گذاشتن سیاست فشار هداکسری ترامپ اجازه داد صادرات نفت ایران افزایش یابد و همچنین با آزادسازی بخشی از پول‌های بلوکه شده ایران منابع مالی بیشتری برای این کشور فراهم کرد. بزرگترین نگرانی جمهوری اسلامی از ریاست جمهوری مجدد ترامپ این است که او ممکن است نه تنها سیاست فشار هداکسری را بازگرداند و صادرات نفت ایران را محدود کند، بلکه به اسرائیل نیز اجازه دهد تا با قدرت بیشتری علیه ایران عمل کند. شما چه فکر می‌کنید؟ آیا سیاست‌های ترامپ به بازگشت ثبات در منطقه کمک می‌کنند یا باعث تشدید تنش‌ها خواهد شد؟ نظرات خود را با ما در میان بگذارید.